عملیات والفجر مقدماتی. دشمن بعثی با تمام قوا و به کمک 3 کانال بزرگ و میادین مین بیشمار قصد مقابله با پیشروی رزمندگان اسلام به فرماندهی شهید محمود ثابت‌نیا و شهید علیرضا بنکدار را دارد. قسمت 11 عقیق سرخ. چیزیت که نشده. آخه اینجا اومدی چی کار؟ مال این بری یا اون بر؟ فهمیدم مال خودمونی. مگه نگفتی دیگه کفتر بازی نمی کنی؟ سلام آقا ابراهیم. چشم همین الان اومدم بالا. علی جان، همسایه ها معذب میشن. خانوما میخوان بیان تو حیاتشون رخت بند کنن، کار دارن، نمیتونن راحت باشن. درسته، حق با توه، عادت دیگه. من سرم کفترامه، ولی خب اگه شما میگی چشم، هرچی شما بگی. حالا چرا انقدر هول شدی؟ مامانت گفت بالایی، فکر کردم اومدی درس بخونی. آخه نگاه کن اونو، از همه بالاتر میره. این آخرین باره که با اونم. بذار حسابی کیف کنم. چی بگم والا؟ برو. دمت گرم. هی! هی! جونم! برید رو هوا! جونم! برو بالاتر! برید بالا ببینم! دمتون گرم! جون من ببین چقدر خوشگله. حرف نداره، باید جلدش کنم. میدونم که دوست داری این کفتر خوشگل و مال خودت کنی، اما گذشتن از لذت‌های این دنیا خیلی لذت بخش‌تره. اگه میخوای دوستیمون پایدار باشه باید قول بدی که دیگه کفتر بازی نمی کنی. چی شد؟ چرا معطلی؟ دوستی با من یا کفتر بازی؟ این چه حرفیه؟ معلومه که تو. خب قول بده، یه قول مردونه. باشه، قول میدم دیگه دست به هیچ کفتری نزنم. کفتربازی بی کفتربازی. خوبه. حالا میریم نهار مهمون من، جلو کبابی سید. تو هم برون بالا.
کاری برام بکنی. بیسیم ما قطعه. هیچ راه ارتباطی با قرارگاه نداریم. دوست من علی اونجاست. باید بفهمه ما هنوز اینجا زنده ایم. آب و غذا و مهمات نداریم. میفهمی چی میگم؟ میبینی؟ اینجا خطرناکه. برای تو هم مناسب نیست. آب و غذا هم نداریم که بهت بدم. فقط یه مشکل بزرگ وجود داره. اینکه علی یه قولی به من داده که امیدوارم با دیدن تو قولشو بشکنه. برو از طرف من به بچه‌ها بگو زنده ایم. بگو کمیل زنده است. بگو فرزندان امام تشنه‌اند ولی به عشق ولایت سیرابند. نزنش بیرحم. چند تا فشنگ بیشتر برام نمونده. نباید اشتباه کنم. یا مهدی کمکم کن. از کانال بی سیم زدن. از کانال بی سیم زدن. باتری بی سیممون تموم شده ولی خب خدا را شکر زنده است. یه لحظه صدا اومد قطع شد. از ابراهیم نگفت؟ سلام ما رو به امام برسونید. از قول رزمنده های کمیل به امام بگید همونطور که فرموده بودید ما کم نذاشتیم و تا آخرین نفس جنگیدیم. کماندوهای بحثی به بالای کانال رسیدن. بچه ها هنوز مقاومت میکنن. باتری بیسیم تموم شد. ما رو دعا کنید. ما ایستادیم. تو معاصره کاری از دست کسی بر نمیاد. جنگیدن تو رملای شمال غرب خوزستان شرایط خاصی داره. این عملیات از همون اولم خوب پیش نرفت. شرایط هر لحظه سخت و سخت‌تر شد. بچه‌ها برای عقب نشینی و رفتن به کانال اول و بعد رسیدن به نیروهای خودی باید 400 متر سینه‌خیز تو میدون مین و سیم خاردارا طی می‌کردن. و اگه میتونستن از انفجار مین‌ها و آتیش 4 لولا و تیرباران نجات پیدا می‌کردن، اون وقت تازه می‌رسیدن به کانال اول. حاج مت، اونا هنوز زندن. باید یه راهی برای نجاتشون پیدا کنیم. علی جان، از کانال اول تا تپه‌های دوقلو 700 متره و این مسیرم باید سینه‌خیز طی می‌کردن. تا پشت تپه‌های دوقلو هم 200 متر راهه. میخوام بگم بچه‌ها با رسیدن به تپه‌های دوقلو میتونن نجات پیدا کنن. طی این مسیرم از کسایی برمیاد که چالاک و سرحال باشن، نه کسایی که 4 روز نه آب خوردن نه غذا و نتونستن خوب بخوابن. اونا چند روز کنار بدنهای مجروح همرزماشون بودن. خودت میدونی چی میگم. ولی حاجی، همنامت ابراهیم اونجاست. اون شرایط سخت‌تر از این هم گذرونده. هیچ نشونه ای از شهادت اون و بقیه نیست. احساساتتو درک میکنم.
ما هم حال تو رو داریم. اون نامردا به هر جنبنده‌ای که توی کانال بوده شلیک کردن. حاجی چرا اینجوری شد؟ چرا دستور عقب نشینی صادر شد؟ ستون پنجم. ستون پنجم؟ بله، خیانت. همه چی داشت خوب پیش میره. اعلام شده بود سنگرهای کمین دشمن خالیه و اونا فرار کردن. خب فرار نکرده بودن؟ خب واقعیت چیز دیگه ای بود. بیا تو برای فرمانده های دشمن باور نمی کردن که نیروهای ما تونسته باشن با عبور از این موانع سخت به کانال سوم برسن. چند سنگر بحثی ها باقی مونده بود تا خاکریزای به شکل دشمن که خط آخر محسوب می شد فرو برسد. این خط آخرین دیژ دفاعی دشمن بود. برادر ثابت‌نیا با ما تماس گرفت و پرسید گردان مالک کجاست؟ چرا نمیای؟ برادر حاجی پور از اون طرف بیسیم گفت ظاهرا محور تیپ ولیعهد زودتر از شما باز شده. مالک رو فرستادم که از سمت چپ شما جلو بیاد. دستور اومده عقب نشینی کنید. اون عقب چه خبره؟ دستور رسیده عقب نشینی کنید. برگردین عقب نشینی کنید. عقب نشینی کنید. عقب نشینی نکنید. برید جلو. برادرها چرا دارید بر میکردید؟ دران عقب نشینی میکنن. نفوذیاشون با دستورای انحرافی باعث شدن بچه ها دچار سردرگمی بشن. بر نگردید عقب. چی کار دارید میکنید؟ این یه حیله است. چی کار دارید میکنید؟ الان آتیش میریزن رومون. برید تو کانال. عقب نشینی کنید. این یه تلن. خبرهای پراکنده و مختلفی از گیر افتادن گردان کومل که محاسبه بحثی نشد و بالاخره مجبور شدیم با توجه به اوضاع پیش اومده توقف عملیات و دستور عقب نشینی رو صادر کنیم. ثابت‌نیا فرمانده گردان کومل به هر دری زد تا راهی برای نجات نیروهاش پیدا کنه. قرارگاه فرماندهی اطلاعات دقیقی از آخرین وضعیت بچه‌ها نداشت. بالاخره عملیات متوقف شد
و لشکر 27 بدون کمیلش به عقب برگشت. کبوتر ابراهیم خلاصه علی جان، اینا اتفاقاتی بود که تو این مدت از سر گذروندیم. امروز صبح خبردار شدیم محمود ثابت‌نیا شهید شده. چند ماه قبل احمد برادرش تو حوالی خرمشهر شهید شد. ابراهیم اونجاست، من مطمئنم. هیچ نشونی از اون به دست ما نرسیده جز این که دیدم که انتهای کانال ابراهیم. نه، اونا چیزی ندیدن. اونا فقط دود و آتیش دیدن. غیر از اینه؟ هیچ نشونه‌ای هم از زنده بودن ابراهیم عادی نیست. نمیخوای به این پرنده کمک کنی؟ نمیتونم بهش دست بزنم. چرا؟ به ابراهیم قول دادم که به پرنده ها دست نزنم. چرا همچین قولی دادی؟ صبح تا شب کارم شده بود کفتربازی. نه درسی، نه کاری. معتاد پرنده و پشتک زدن اونا تو آسمون شده بودم. عشق این بودم که یه پرنده رو از توی آسمون بیارم تو قفس قاطی پرنده های خودم. این برام شده بود یه موفقیت. تا اینکه ابراهیم از هم قول گرفت. اون منو از یه دنیای کوچیک وارد یه جهان بزرگتر کرد. کم کم فهمیدم باید خودم بپرم. ابراهیم پامو کشید به زورخونه، کشتی، کار، مسجد، نماز جماعت. چه روزای خوبی. بعدش هم که اینجا. زخمی شده، رو گردنش هم خونی شده، ولی خونش تازه نیست. چه کاری از ما ساخته است؟ ما باید چی کار کنیم حاج احمد؟ علی جان، برادر ثابت‌نیا و معاونش برادر بنکدار به شهادت رسیدن. خوشا به سعادتشون. امشب بچه‌های توپخونه ارتش خاکریزای دشمن رو زیر آتیش میگیرن و گردان حنظله و چند گردان دیگه حرکتشون رو آغاز میکنن. من دوست دارم باشون برم. ما باید اینجا بقیه بچه‌های لشکر رو آماده کنیم. بعدش چی حاجی؟ منافقین و بسیار باید تاوان سختی بدن. حاجی کی میریم جلو؟ نیاز به یه مقدار زمان داریم، ولی خب خیلی بهشون ضربه زدن. کلی از تجهیزات زرعیشون نابود شد. بچه‌ای توی کانال چی میشن؟
باید برگردیم عقب. نمیشه بیشتر از این جلو رفت. بچه من ابراهیم اونجاست. این دشت پر از ابراهیمه، مگه نه؟ بله درسته، این دشت پر از ابراهیمه. بعثیا به روز 22 بهمن خیلی حساسن. باید مراقب ابراهیم های زنده باشیم. الان هر چی مهمت دارن میریزن رو سر بچه ها. اگه الان ابراهیم اینجا بود میگفت دنبال من نگرد. اون کبوترم میخواست همینو بگه. عجله کن، باید برگردیم. شاید بعضیا قصد پیشروی دارن. اگه برسن تو کانال چی؟ ولی نه، چون موانعی که به وجود آوردن جلوی پیشروی خودشون هم میگیره. این دشت پر از ابراهیمه.